جان من و جان تو بسته است به هم دیگه. مرا اصل بیداری دگر باره بخواب. مرا اصل بیداری دگر باره بخواب. گسن تو نباشد یار دیگر. جان من و جان تو بسته است به هم دیگر. مرا اصل بیداری دگر باره بخواب. رنج تن دور از تو ای تو راحت جانهای ما. چشم بد دور از تو ای تو دیده بینای ما. صحت تو صحت جان و جهان است ای قمر. صحت جسم تو بادا ای قمر سیمای ما. عافیت بادا تنت را ای تن تو جان صفت. کم مبادا سایه لطف تو از بالای ما. گلشن و رخسار تو سرسبز بادا تا ابد. کان چراگاه دل است و سبزه و صحرای ما. رنج تو بر جان ما بادا مبادا بر تنت. تا بود آن رنج همچون عقل جان آرای ما. درد ما را در جهان درمان مبادا بی شما. مرگ بادا بی شما و جان مبادا بی شما. سینه های عاشقان جز از شما روشن مباد. گلبن و جانهای ما خندان مبادا بی شما. بشنو از ایمان که میگوید به آواز بلند. با دو زلف کوثرت ایمان مبادا بی شما. عقل سلطان نهان و آسمان چون چتر او. تاج و تخت و چتر این سلطان مبادا بی شما. عشق را دیدم میان عاشقان ساقی شده. جان ما را دیدن ایشان مبادا بی شما. جانهای مرده را ای چون دم عیسی شما. ملک مصر و یوسف کنعان مبادا بی شما. چه باشد گر نگارینم بگیرد دست من فردا. ز روزن سر در آویزد چو قرص ماه خوش سیما. درآید جان فضای من گشاید دست و پای من. که دستم بست و پایم هم کف هجران پا بر جان. به تو گویم به جان تو که بی تو ای حیات جان. نشادم میکن
سخنها را بزن مطرب یکی پرده، روبا و دف به پیش آمد. اگر نبود تو را سرما دگر آن دلبر یار مرا یافت، سرمست همی گشت به بازار مرا یافت. پنهان شدم از نرگس مخمور مرا دید، بگریختم از خانه خمار مرا یافت. بگریختنم چیست کز او جان نبرد کس، پنهان شدنم چیست چو 100 بار مرا یافت. گفتم که در انبوهی شهرم که بیابد آن کس که در انبوهی اسرار مرا یافت. ای مژده که آن غمزه غماز مرا جست، وی بخت که آن طره ترار مرا یافت. دستاره بود از سر مستان به گروگان، دستار برو گوشه دستار مرا یافت. من از کف پا خار همی کردم بیرون، آن سرو 200 گلشن و گلزار مرا یافت. از گلشن خود بر سر من یار گل افشاند، وان بلبل و وان نادر تکرار مرا یافت. من گم شدم از خرمن آن ماه چو کیله، امروز مه اندر بن انبار مرا یافت. از خون من آثار به هر راه چکیده است، اندر پی من بود به آثار مرا یافت. که دید ای عاشقان شهری که شهر نیک بختان است، که عاشق کم رسد آنجا و معشوق فراوان است. که تا نازی کنیم آنجا و بازاری نهیم آنجا، که تا دلها
برای دلها سخت بریان است. نباشد این چنین شهری، ولی باری کم از شهری که در وی عدل و انصاف است و معشوق مسلمان است. که این سو عاشقان باری چو عود کهنه می سوزد و آن معشوق نادرتر کز او آتش فروزان است. خداوندا به احسانت، به حق لطف و اکرامت، مگیرا چفته میگویم که جان بی تو پریشان است. تو مستان را نمیگیری، پریشان را نمیگیری، خنک آن را که میگیری که جانم مست ایشان است. اگر گیری وراندازی، چه غم داری چه کم داری، که عاشق هر طرف اینجا بیابان در بیابان است. هی که تو ماه آسمان، ماه کجا تو کجا، در رخ من کجا بود این کر و فر و کبریا. جمله به ما عاشقند، ما اسیر عشق تو. ناله کنم ز درد تو، لابه کنم که ای خدا. سجده کنن مهر و من پیش رخت شاتشت، چون که کند جمال تو با ما و مهر ماجرا. آمد دوش مکه تا سجده برد به پیش تو. غیرت عاشقان تو نعره زنان که رومیا. خوش بخرام بر زمین تا شکفن جانها، تا که ملک فرو کند سر ز دریچه سما. چون که شود ز روی تو برق جهنده هر دلی. دست به چشم برنهد از پی حفظ دیده ها. هرچه بیافت باغ دل از طرب شکفتگی، از دی این فراق شد حاصل او همه هوا. زرد شده است باغ جان از غم هجر چون خزان. کی برسد بهار تو تا به نمایش نما. بر سر کوی تو دلم زار و نزار خفتی، کرد خیال تو گذر دید بدان صفت ورا. گفت چه گناهی از این آرزه گران بگو، کز تنکی ز دیده ها رفتن تو در خفا. گفت و گذشت او ز من، لیک ز ذوق آن سخن صحت یافت این دلم. یا رب توش دهی جزا.
اگر نه عشق شمس الدین بودی در روز و شب ما را، فراغت ها کجا بودی ز دام و از سبب ما را. بت شهوت برآوردی دمار از ما ز تاب خود، اگر از تابش عشقش نبودی تاب و تب ما را. نوازشای عشق او، لطافتای مهر او، رهانید و فراغت داد از رنج و نسب ما را. زهی این کیمیای حق که هست از مهر جان او، که این ذوق و راحت شد همه رنج و تب ما را. این آیت‌های ربانی ز بحر خدمت آن شب برویانید و هستی داد از این ادب ما را. بهار حسن آن مهتر به ما بنمود ناگاهان، شقایق‌ها و ریحان‌ها و گل‌های عجب ما را. زهی دولت، زهی رفعت، زهی بخت و زهی اختر، که مطلوب همه جان‌ها کند از جان طلب ما را. گزیدو لب گه مستی که رو پندا مکن مستی، چو جام جان لبالب شد از آن میهای لب ما را. عجب وقتی که رو بنمود ناگاهان هزاران شکر، ز معشوق لطیف آل اوصاف خوب موال عجب ما را. در آن مجلس که گردان کرده از لطف او صراحی ها، گران قدر و سبک دل شد دل و جان از طرب ما را. کاشکی از غیر تو آگه نبودی جان من، خود ندانستی به جز تو جان منی دان من. غیر رویت هرچه بینم نور چشمم کم شود، هر کسی را رحمده ای پرده مژگان من. سخت نازک گشت جانم از لطافت‌هایش، دل نخواهم جان نخواهم آن من کو آن من. همچو ابرم رو ترش از غیرت شیرین خویش، روی همچون آفتابت بس بود برهان من. رو مگردان یک زمان از من که تو از درد تو چرخ را برهم نسوزد دود آتشدان من. تا خموشم من ز گلزار تو ریحان میبرم، چون بنالم عطر گیرد عالم از ریحان من.
من که باشم مر تو را، من آن که تو نامم نهی. تو کی باشی مر مرا، سلطان من، سلطان من. چون بپوشد جعد تو، روی تو را ره گم کنم. جعد تو کفر من آمد، روی تو ایمان من. ای به جان من، تو از افغان من نزدیک‌تر. یا فغانم از تو آید، یا تویی افغان من. تو دیدی هیچ عاشق را که سیری بود از این سودا؟ تو دیدی هیچ ماهی را که او شد سیر از این دریا؟ تو دیدی هیچ نقشی را که از نقاش بگریزد؟ تو دیدی هیچ وامق را که از را خواهد از عذرا؟ بود عاشق فراق اندر چو اسمی خالی از معنا، ولی معنا چو معشوقی فراغت دارد از اسما. توی دریا منم ماهی، چنان دارم که میخواهی. بکن رحمت، بکن شاهی که از تو مانده ام تنها. ایا شاهنشه قاهر، چه قحط رحمت است آخر. دمی که تو نه ای حاضر، گرفت آتش چنین بالا. اگر آتش تو را بیند، چنان در گوشه بنشیند که از آتش هر که گل چیند، دهد آتش گل رعنا. عذاب است این جهان بی تو، مبادا یک زمان بی تو. به جان تو که جان بی تو، شکنجه است و بلا بر ما. خیالات همچو سلطانی شدن در دل خرامانی. چنان آید سلیمانی درون مسجد اقصی. هزاران مشعله بر شد، همه مسجد منور شد. بهشت و حوض کوثر شد، پر از رضوان، پر از حورا. تعالی الله، تعالی الله، درون چرخ چندین من. پر از حور است این خرگه، نهان از دیده ما. زهی دلشاد مرغی کو، مقامی یافتن در عشق. به کوه قاف که یابد مقام و جای جز عنقا. زهی عنقای ربانی، شهنشه شمس تبریزی. که او شمسیست نه شرقی و نه غربی و نه در جا. دی بنواخت یار من، بند غم رسیده را.
داد ز خویش چاشنی جان ستم چشیده را. هوش فزود هوش را، حلقه نمود گوش را، جوش نمود نوش را، نور فزود دیده را. گفت که ای نزار من، خسته و ترسگار من نفروشم از کرم بند خود خریده را. بین که چه داد میکنم، بین چه گشاد میکنم، یوسف یاد میکند عاشق کف بریده را. داشت مرا چو جان خود رفت ز من، گمان بد بر کتفم نهاد و خلعت نور رسیده را. عاجز و بی کسم مبین، اش تو اطلسم مبین، در تن من کشیده بین اطلس زر کشیده را. هر که بود در این طلب بس عجب است و بوالعجب، صد طرب است در طرب جان ز خود رهیده را. چاشنی جنون او خوشتر یا فسون او، چون که نهفته لب گزد خسته غم گزیده را. وعده دهد به یار خود، گل دهد از کنار خود، پر کند از خمار خود دید خون چکیده را. کحل نظر درون حد دست کرم برو زند، سینه بسوزد از حسد این فلک خمیده را. جام می الست خود خویش دهد به مست خود، طبل زند به دست خود باز دل پریده را. بهر خدای را خموش، خوی سکوت را مکش، چون که از سیده میرسد کوته کن قصیده را. مفتعلن مفاعلن مفتعلن مفاعلن، در مگشا کم نما گلشن نور رسیده را. طربم طرب منم، زهره زند نوای من، عشق میان عاشقان شیوه کند برای من. عشق چو مست و خوش شود، بی خود و کش مکش شود، فاش کند چو بی دلان بر همگان هوای من. ناز مرا به جان کشد، بر رخ من نشان کشد، چرخ فلک حسد برد زانچه کند به جای من. من سر خود گرفتم، من ز وجود رفتم، ذره به ذره میزند دبدبه فنای من. آه که روز دیر شد، آهوی لطف شیر شد، دلبر و یار سیر شد از سخن و
شمس فلک علم زند، باز چو سرو بهتر شود. پشت خم دوتای من باز شود دکان گل. ناز کنند جز و کل، نایراق باد و حل شرح دهد ثنای من. ساقی جان خوب رو باده دهد سبو سبو، تا سر و پای گم کند زاهد مرتضای من. بهر خدای ساقیا آن قدح شگرف را بر کف پیر من بنه، از جهت رضای من. گفت که باده دادمش، در دل و جان نهادمش. بال و پری گشادمش، از صفت صفای من. پیر کنون ز دست شد، سخت خراب و مست شد. نیست در آن صفت که او گوید نکته های من. ساقی آدمی کشم، گر بکشد مرا خوشم. راه بود عطای او، روح بود سخای من. باد تویی سبو منم، آب تویی و جو منم. مست میان کو منم، ساقی من سقای من. از کف خویش جستم، در تک خم نشستم. تا همگی خدا بود حاکم و کد خدای من. شمس حقی که نور او از تبریز تیغ زد، غرقه نور او شد این شوشه‌ی ضیای من. چون نالد این مسکین که تا رحم آید آن دلدار را. خون بارد این چشمان که تا بینم من آن گلزار را. خورشید چون افروزدم، تا هجر کمتر سوزدم. دل حیلتی آموزدم، که سر بگیرم کار را. ای عقل کل ذوفنون، تعلیم فرما یک فسون. کزوی بخیزد در درون، رحمی نگارین یار را. چون نور آن شمع چگل، می در نیابد جان و دل. کی داند آخر آب و گل، دلخواه آن عیار را. جبریل با لطف و روشن، عجل صمیم را چون چشد. این دام و دانه کی کشد، عنقای خوش منقار را. عنقا که یابد دام کس، در پیش آن عنقا مگس. ای عنکبوت عقل بس، تا کی تنی این تار را. کو آن مسیح خوشدمی، بی واسطه مریم کز وی دل ترسا همی پاره کند زنار را. دجال غم
بکشی دجال بدکردار را. تن را سلامت هاز تو، جان را قیامت هاز تو. عیسی علامت هاز تو، وصل قیامت وار را. ساغر ز غم در سرفتت، چون سنگ در ساغر فتت. آتش بخارم در فتت، چون گل نباشد خار را. ماندم ز عذرا وامقی، چون من نبودم لایقی. لیکن خمار عاشقی در سر دل خمار را. شطرنج دولت شاه را، صد جان به خرجش را. صد که حمایل کاه را، صد دردی خوار را. بینم به شب واصل شده، میز خودی فاصل شده. وز شاه جان حاصل شده، جانها در و دیوار را. باشد که آن شاه حرون، زان لطف از حدها برون. منسوخ گرداند کنون آن رسم استغفار را. جانی که رو این سو کند، با بایزید و خو کند. یا در سنایی رو کند، یا بوده حد عطار را. مخدوم جان که از جام او، سرمست شده ایام او. گاهی که گویی نام او، لازم شمر تکرار را. عالی خداوند شمس دین، تبریز از او جان زمین. پر نور چون عرش مکین، کاو رشک شد انوار را. ای 100 هزاران آفرین بر ساعت فروخترین. کان ناطق روح عالمین، بگشاید آن اسرار را. اینو بهار عشقم، داری خبر از یار ما. ای از تو آبستن چمن، و ای از تو خندان باغ. ای بادنای خوش نفس، عشاق را فریاد رس. ای پاک تر از جان جان، آخر کجا بودی کجا؟ ای فتن روم و حبش، حیران شدم که این بوی خوش. پیراهن یوسف بود یا خود ردای مصطفی. جوی بار راستی، رزجوی یار ماستی. بر سینه ها سیناستی، بر جان جان فضا. ای غیل و ای گال تو خوش، و ای جمله اشکال تو خوش. ماهت خوش و سالت خوش، ای سالوم چاکر تو را.
ندارم بیش از این که از دل هوا دارم تو را. از زعفران روی من رو میگردانی چرا؟ یا این دل خون خواره را لطف و مرادی بکن، یا قوت صبرش بده در یفعل له ما یشاء. این دوره آمد در روش، یا صبر یا شکر نعم. بیشتر روی تو نتان دیدن مرا این دورا را. هرگه بگردانی تو رو آبی ندارد هیچ جا، که ای ذره ها پیدا شود بی شوشه شمس و زهی. بی باده تو کیفتت در مغز نقصان مستی. بی اسمت تو کی رود شیطان بلا حول ولا. نی قرص سازد قرصی مطبوخ هم مطبوخی، تا در نیندازی کفی ز احلیل خود در دوا. امرت نغرد کی رود خورشید در برج اسد. بی تو کجا جنبد رگی در دست و پای پارسا. در مر هوشیاری نهی در خواب بیداری نهی. در سنگ سخایی نهی در برق میرنده وفا. سیل سیاه شب برد هر جا که عقل است و خرد. زان سیلشان کی واخرد جز مشتری حلتی. ای جان جان جزو کل بی لهب بخش باغ و گل. بی کوفته هر سود و حل کای جان حیران سلام. هر کس فریباند مرا تا اوش بستاند مرا. آن کم دهد فهم بیا گوید که پیش من بیا. زان سو که فهمت میرسد باید که فهمان سو رود. آن که دهد طال بقا او را سزد طال بقا. همو که دل تنگت کند سرسبز و گل رنگت کند. همو تارد در دعا همو دهد مزد دعا. همری و بی و نون را کرده هست مقرون با الف. در باد دمن در دهن تا خوش بگویی ربنا. لبیک لبیک ای کرم سودای توست اندر سرم. ز آب تو چرخی میزنم مانند چرخ آسیا. هرگز نداند آسیا مقصود گردش خود، که استون قوت ماست او یا کسب و کار نام با. آبی شگردان میکند او نیز چرخی میزند. حق آب را بسته کند و هم نمی جنبد ز جا. خاموش که این گفتار ما میپرد از اسرار ما. تا گوید او که این گفته او هرگز بنماید قفا. به قرار تو رسد که بود بی قرار تو. که به گلزار تو رسد دل خسته به خار تو. گل و سوسن از آن تو همه گلشن از آن تو. تلفش از خزان تو
طربش از بهار تو. ز زمین تا به آسمان همه گویان و خامشان، چو دل و جان عاشقان به درون بیقرار تو. همه سودا پرست تو، همه عالم به دست تو، نفسی پست و مست تو، نفسی در خمار تو. همه زیر و زبر ز تو، همگان بی خبر ز تو. چه غریب است نظر به تو، چه خوش است انتظار تو. چه کنم سر و باغ را چون نظر نیست ساغ را، تو ز بلبل فغان شنو که وی است اختیار تو. بگذارم ز بحر و پل، بگریزم ز جز و کل. چه کنم من عذار گل که ندارد عذار تو. چه کنم عمر مرده را، تن و جان فسرده را، دو سه روز شمرده را، چو منم در شمار تو. چو دل و چشم و گوشه ها ز تو نوشن نوش ها، همه هر دم شکوفه ها شکفت در نثار تو. امروز دیدم یارا آن رونق هر کار را، میشد روان به رسم ما همچون روان مصطفی. خورشید از رویش خجل، گردون مشبک هم شده، از تابش او آب و گل، افسون ز آتش در ضیا. گفتم که بنما نردبان تا بر روان بر آسمان. گفتا سر تو نردبان، سر را در آور زیر پا. چون پای خود بر سر نهی، پا بر سر
گفت من جان را که بازا السلام. جان گفت ای نادی خوش اهلا و سهلا مرحبا. سمعا و طاعة ای ندا، هر دم 200 جانت فدا. یک بار دیگر بانگ زن تا برپرم بر حلتی. ای نادر مهمان ما، بردی قرار از جان ما. آخر کجا میخوانیم گفتا برون از جان و جان. از پایه‌ام زندانیان بیرون کنم بنده گران. بر چرخ بنهم نردبان تا جان برآید بر علا. تو جان جان و افزاستی، آخر ز شهر ماستی. دل بر غریبی می نهی، این کی بود شرط وفا. آوارگی نوشته شد، خانه فراموشت شد. آن گنده پیر کابلی صد سه کردت از دغا. این غافله بر غافله، پویان سوی آن مرحله. چون بر نمی گردد سرت، چون دل نمی جوشد تو را. بانگ شتربان و جرس میسست، چون که نشنود از پیش و پس. ای بس رفیق و هم نفس، آنجا نشست گوش ما. جان غریب از این جهان میل وطن نمی کند. شد چو عقیق نام جو، یاد من نمی کند. عشق مگر به جذبه ای از خودیم برآورد. چاره یوسف مرا دل و رسن نمی کند. بی خبری ز پای خون برد به سیر عالمم. مرن به اختیار کس ترک وطن نمی کند. پیراهنش ز بوی گل خلوت غنچه می شود. هر که ز شرم بلبلان سیر چمن نمی کند. نیز تشنگان خبر در ظلمات خضر را. دل به حریم زلف او یاد ز من نمی کند. زخم زبان نمی شود مانع گفتگوی من. خامه اگر سرش رود ترک سخن نمی کند. بس که ز بخل خوش شد گوهر جود در صدف. از کف خود غریق را بهر کفن نمی کند. جامه خضر را دهد آب حیات شست و شد. دل چو ز عشق تازه شد چرخ کهن نمی کند. نظم کلام غیر را رشته ز زلف می دهد. آن که حدیث چون گوهر گوش ز من نمی کند. لعل حیات بخش او مرحمتی مگر کند.
ورنه علاج تشنگان چاه زخم نمی کنن. در سیاهی کجا بود نشه یاب زندگی، گوشه چشم مرحمت کار سخن نمی کنن. حسن ز حسن آهنین جلوه تراز می شود، جمع فروغ شمع را هیچ لگن نمی کند. کوتاهی است چه می کند دست دراز شاخ گل، مرغ شکست بال اگر عزم چمن نمی کند. هست به یاد دوستان زندگی و حیات من، گرچه ز دوستان کسی یاد ز من نمی کند. صایب اگر ز کلک من جای سخن گوهر چه کرد، یار ستیز خوی من گوش به من نمی کند. من از کجا، پند از کجا، باده بگردان ساقیا، انجام جان آفزای را بریز بر جان ساقیا. بر دست من نه جام جانی، دستگیر عاشقان، دور از لب بیگانگان، پیشار پنهان ساقیا. نانی بده نان خواره را، آن طعم بیچاره را، آن عاشق نان باره را، کنجی به خسبان ساقیا. ای جان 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 جان، ما آمدیم از بحر نان، بر جگ دارویی مکن در بزم سلطان ساقیا. اول بگیر آن جام من، بر کفه آن پیر نه، چون مست گردد پیر ده، رو سوی مستان ساقیا. ور شرم داری یک قدح بر شرم افشان ساقیا. برخیز ای ساقی بیا، ای دشمن شرم و حیا، تا بخت ما خندان شود پیشه خندان ساقیا.
ای عاشقان، ای عاشقان، امروز ماییم و شما افتاده در غرقابه هایی، تا خود که داند آشنا. گر سیل عالم پر شود، هر موج چون اشتر شد، مرغان آبی را چه غم، تا غم خورد مرغ ها. ما رخ ز شکر افروخته، با موج و بحر آموخته، زانسان که ماهی را بود دریا طوفان جان فزا. ای شیخ ما را فوته ده، بیا به ما را غوطه ده. ای موسی عمران بیا، بر آب دریا زن عصا. این بادن در هر سری سودای دیگر میپزد، سودای آن ساقی مرا، باقی همه آن شما. دیروز مستان را به ره بربود آن ساقی کله، امروز می در می دهد تا برکند از ما قبا. ای رشک ماه و مشتری، با ما پنهان چون پری، خوش خوش کشانم میبری، آخر نگویی تا کجا. هر جا روی تو با منی، ای هر دو چشم و روشنی، خواهی سوی مستیم کش، خواهی ببر سوی فنا. عالم چو کوه توردان، ما همه شون موسی طالبان، هر دم تجلی میرسد بر میشکافد کوه را. یک پاره اختر میشود، یک پاره احبر میشود، یک پاره گوهر میشود، یک پاره لعل و کهربا. ای طالب دیدار او، بنگر در این کهسار او. ای کوچه باده خورده ای، ما مست گشتیم از صدا. ای باغبان، ای باغبان، در ما چه در پیچید هایی، گر برده هایی منگور تو، تو برد هایی انبان من. یک شبی مجنون نمازش را شکست، بی وضو در کوچه لیلا نشست. عشق آن شب مست مستش کرده بود، فارغ از جام الستش کرده بود. سجده ای
گفت یا رب از چه خارم کرده ای، بر صلیب عشق دارم کرده ای. جام لیلا را به دستم داده ای و اندر این بازی شکستم داده ای. نیشتر عشقش به جانم میزنی، دردم از لیلاست آنم میزنی. خسته‌ام زین عشق دل خونم مکن، من که مجنونم تو مجنونم مکن. مرد این بازی چه دیگر نیستم، این تو لیلای تو من نیستم. گفت ای دیوانه لیلایت منم، در رگ پنهان و پیدایت منم. سالها با جور لیلا ساختی، من کنارت بودم و نشناختی. عشق لیلا در دلت انداختم، صد قمار عشق یک جا باختم. کردمت آواره صحرا نشد، گفتم عاقل میشوی اما نشد. سوختم در حسرت یک یاربت، غیر لیلا بر نیامد از لبت. روز و شب او را صدا کردی ولی دیدم امشب با منی. گفتم بله، مطمئن بودم به من سر میزنی، در حریم خانم در میزنی. حال این لیلا که خارت کرده بود، درس عشقش بیقرارت کرده بود. مرد راهم باش تا شاهد کنم، صد چو لیلا کشته در راحت کنم. با تو حیات و زندگی، بی تو فنا و مردنا. زان که تو آفتابی و بی تو بود فسردنا. خلبرین بساطا بر کف تو چون مهره ای، همز تو ماه گشتنا، همز تو مهره بردنا. خبر نیم در دم دم سپردنا.
سجده می شدم، پس خمیده چون شد تو خنده زنان گشاد لب گفت دراز گردنا. بین که چه خواهی کردنا، بین که چه خواهی کردنا. گردن دراز کرده ای پنبه بخواهی خوردنا. ای یار ما دلدار ما، ای عالم اسرار ما، ای یوسف دیدار ما، ای رونق بازار ما. نکبر دم امسال ما، خوش عاشق آمد پار ما. ما مفلسانیم و تویی صد گنج و صد دینار ما. ما کاهلانیم و تویی صد حج و صد پیکار ما. ما خفتگانیم و تویی صد دولت بیدار ما. ما خستگانیم و تویی صد مرهم بیمار ما. ما بس خرابیم و تویی هم از کرم معمار ما. من دوش گفتم عشق را ای خسرو عیار ما. سر در مکش منکر مشو تو بردای دستار ما. واپس جوابم دادو نی از توست این کار ما. چون هر چه گویی وادهد همچون صدا کوهسار ما. من گفتمش خود ما کهیم و این صدا گفتار ما. زیرا که کوه را اختیاری نبود ای مختار ما. ای یوسف آخر سویم این یبوگ و نابینا بیا. ای عیس پنهان شده بر طارم مینا بیا. از هجو روزم دیر شد دل چون کمان بد میر شد. یا بلدم مسکین
خیره شد ای یوسف برنا بیا. ای موسی عمران که در سینه چه سینا هستند، گاوی خدایی می کند از سینه سینا بیا. رخ زعفران رنگ آمدم، خم دادتون سنگ آمدم، در گور تن تنگ آمدم، ای جان با پهنا بیا. چشم محمد با نمت، با شوق گفته در غمت، زان طرن در همت، ای سرلگ سلا بیا. خورشید پیشت چون شفق، ای برده از شاهان سبق، ای دین بینا به حقه، وی سینه دانا بیا. ای جان تو و جانات و تن، بی جان چه ارزد خود بدن، دل دادم این است من تا جان دهم جانم بیا. تا مرده ای دل را گرو، شد کشت جانم در درو، اول تو ای دردا برو، آخر تو درمانا بیا. ای تو دوا و چارم، نور دل صد پارم، اندر دل بیچارم، چون غیر تو شد لا بیا. نشناختم قدر تو من، تا چرخ میگوید ز فن، دی بر دلش تیری بزن، دی بر سرش خارا بیا. ای باب قوس مرتبت، وان دولت با مکرمت، کس نیست شاه محرمت، در قرب ابدنی بیا. ای خسرو محبوبش بیا، ای خوشتر از صد خوش بیا، ای آب و ای آتش بیا، ای درو ای دریا بیا. با لب او چه خوش بود، گفت و شنید ماجرا، خاصه که در گشاید و گوید خواجه اندرا. با لب خوش گوید او قصه چشمه خضر، بر قد مرد میبرد درزی عشق او قبا. مست شوند چشم از سکرات چشم او، رقص کنان درختها پیش لطافت صبا. بلبل با درخت گل گوید چیست در دلت، این دم در میان بنه نیست کسی تویی و ما. گوید تا تو با تویی هیچ مداریم طمع، جهنما تا ببری رخت تویی از این سرا.
بنگر آفتاب را تا به گلو در آتشی، تا که ز روی او شود روی زمین پر از ضیا. چون که کلیم حق بشد سوی درخت آتشین، گفت من آب کوثرم کفش برون کن و بیا. هیچ مترس آتشم زان که من آبم و خوشم. جانب دولت آمدی صدر تراس مرحبا، جوهره ای و لعل کان جان مکان و لا مکان. نادره زمانه ای خلق کجا و تو کجا؟ بارگه عطا شود از کفش هر کفی، کارگه وفا شود از تو جهان بی وفا. ز اول روز آمدی ساغر خسروی به کف، جانب بزم می کشی جان مرا که از صلا. دل چه شود چو دست دل گیرد دست دلبری، مس چه شود چو بشنود بانگ و صلای کیمیا. آمد دلبری عجب نیزه به دست چون عرب، گفتم هست خدمتی گفت تعال عندنا. جست دلم که من دوم گفت خرد که من روم. کرد اشارت از کرم گفت بلی کلاکما. خان چو رسید از آسمان دست به شوی و همدهان، تا که نیاید از کفت بوی پیاز و گندنا. خان نمک رسید هین گر تو ملیح و عاشقی، کاسه ستان و کاسه ده شور گزین نه شوربا. بسته کنم من این دو لب تا که چراغ روز و شب، هم به زبان زبان گوید قصه با شما. ای باد بیارام من، ما گل بگو پیغام ما. کای گل گریزن در شکر، چون گشتی از گلشن جدا. ای گل ز اصل شکری، تو با شکر لایق تری. شکر خوش و گل هم خوش و از هر دو شیرین تر وفا. رخ بر رخ شکر بنه لذت بگیر و بو بده در دولت شکر، بجز تلخی جور فنا. اکنون که گشتی گل شکر، قوت دلی نور نظر. از گل برابر دل گذر، آن از کجا این از کجا. با خار بودی همنشین، چون عقل با جانی غریب. بر آسمان رو از زمین، منزل به منزل تا
روید نقشه ها. ای گل تو مرغ نادری، برعکس مرغان میپری. کامت پیامد زان سری، پرها به نبی پر بیا. ای گل تو اینها دیدهایی، زان بر جهان خندیدهایی. زان جامه ها بدریده ای کربز العلین قبا. گلهای پار از آسمان، نعره زنان در گلستان. کای هر که خواهد نردبان، تا جان سپارد در بلا. هین از ترشح زین طبق، بگذر تو بیره چون عرق. از شیشه گلاب گر، چون روح از آن جام سما. ای مقبل و میمون شما، با چهره گلگون شما. بودیم ما همشون شما، ما روح گشتیم السلام. از گل شکر مقصود ما، لطف حق است و بود ما. ای بود ما آهن صفت، وی لطف حق آهن روبا. آهن خرد آینه گر، بر وی نهد زخم شرر. ما را نمیخواهد مگر، خواهم شما را بی شما. هان ای دل مشکین سخن، پایان ندارد این سخن. با کس نیارم گفت من، آنها که میگویی مرا. ای شمس تبریزی بگو، سر شاهنشاه خود. بی حرف و صوت و رنگ و بوی، بی شمس که تابد ضیا.